داستان یک زن خوشبخت، بخشی از مجموعه داستان گیل مرد، نوشته بزرگ علوی. از این یادداشت‌هایی که در عرض 5-6 ماه از زمان فوت اقدس خانم جمع کرده‌ام، میشد داستان شیرینی درست کرد. تمام مقتضیات لازم برای تدوین یک داستان در ضمن واقعی که در عالم خارج نه در تصور من رخ داده وجود دارد. عشق و دسیسه و رقیب و بعد هم مرگ. می توانستم با سخنان دلفریب از عشق اقدس خانم گفتگو کنم، سپس روابط او با شوهرش را شرح دهم. آن وقت پزشک خانواده را که مرد دانشمند و فهمیده است و راستی اقدس خانم را دوست داشت و به او احترام می‌گذاشت بشناسانم و بالاخره با کمی استفاده از فن نویسندگی حوادثی را که منتهی به مرگ دلخراش این دخترک ناکام شد نقل کنم. اما عیبش این بود که بالاخره داستان از آب در می آمد و رنگ و جلای واقعی آن می رفت. مختصر این که تصویری بود از زندگی، اما خود زندگی نبود. از همین جهت تصمیم گرفتم که عین یادداشت‌های خود را منتشر کنم. موقعی که بدن نحیف و دست نخورده‌اش را روی تخته مرد شورخانه انداخته بودند و کسانش دور حوض ایستاده و گریه می کردند، ننه حسن که داشت دستش را برای انجام تشریفات بالا می زد، یک شعر بنتومانی می خواند. خواهران اقدس خانم در گوشه‌ای نشسته و شیون می کشند و مادرش موهای سرش را می کند و زبان گرفته بود. یکی از کلفتها به دیگری می گفت: چه دلی داره، چطور می تونه آواز بخونه؟ ننه حسن که موهای شانه نکرده‌اش را با دست سفید آب خورده پس گوش می زد، سرش را برگرداند، خنده ابلهانه‌ای کرد و بدون کوچکترین توجه به ناله و شیون زنهای عزادار خنده کنان گفت: واه، من کارم همیشه همینه. اگه بنا باشه که همش گریه کنم که دیگه ازم چیزی باقی نمیمونه. با وجود این، وقتی ننه حسن صورت دختر مرده را بالا زد گفت: واه، این مادر مرده که جوون بوده. از میان 7-8 دختری که در خانواده اقدس خانم از جمله 3 خواهر دیگر او در عرض چند سال یکی پس از دیگری عروسی کرده و به خانه شوهر رفته بودند، اقدس خانم را کس و کارش خوشبخت می دانستند. برای اینکه طرز شوهر کردن اقدس خانم با مال همه آنهای دیگر فرق داشت. آنهای دیگر را پدر و مادر شوهر داده بود. خاله، عمه، عمو و دایی در انتخاب داماد نظر داشتند. آنها میپسندیدند، منتها بله‌اش را دختران میگفتند. اما نه فقط در انتخاب شوهر نظر آنها قطعی بود. گاهی تهیه لباس، اساسه تا گل سر عروس، سوزنی و قالیچه سر حمام، تاس و سینی، حتی سفیداب و آب تربت هم میبایستی طبق دستور و میل آنها باشد. در این خانواده رسم چنین بود که از 12 سالگی جهاز تهیه می‌دیدند. صحیح است که دختران را تا به دبیرستان هم می‌فرستادند، اما هر روز و هر شب چشم به راه خواستگار بودند و هر وقت آنکه باب طبع پدر و کسان و نزدیکان دختر پا به بخت بود می آمد، دیگر مدرسه رفتن تمام می شد و بازار و خیابان را روی سر می گرفت. این خانواده در تمام شهر معروف بود و همه جوانان می دانستند که بهترین دختران را آنجا می شود پیدا کرد. اینها یک کارگاه زنسازی داشتند. دختر درست می کردند
که شوهر بدهند. دخترها مثل مهره‌هایی بودند که پدر و مادر با آنها بازی می کردند و وای به حال آن دختری که جرأت می کرد پایش را از خط بیرون بگذارد. اقدس خانم هم قرار بود به یک چنین نحوی شوهر کند. منتها مرگ نابهنگام پدرش باعث شد که سرنوشت دیگری چشم به راهش باشد. مرگ ناگهانی پدر در اثر زیاده روی در الکل بود و همین باعث شد که اقدس خانم راه تازه‌ای در زندگی پیدا کند. پدرش فوت کرد، ولی برادر اقدس خانم، مدیر کل یکی از وزارتخانه ها، مایه و استعداد آن را داشت که در خانواده جانشین پدر شود. منتها اقدس خانم کسی نبود که زود تحت تأثیر برادرش برود و تسلیم قدرتش شود. امیرخان را اقدس خانم خودش انتخاب کرد. کاری نداریم که در این خانواده چقدر پشت سرش لغز خواندند، ولی بالاخره دختران سر و همسرش را خوشبخت می دانستند. برای اینکه توانسته بود خاطرخواه امیرخان بشود و او را به شوهری انتخاب کند. خواهرانش و دوستان و کسان همه به اقدس خانم حسد می ورزیدند. اما اقدس خانم دو دل بود. کم حرف می زد و وقتی دختران همسنش به او فشار می آوردند و می خواستند آنچه در دل دارد بیرون بکشند، خیلی که حراف می شد می گفت والا نمیدونم، بالاخره از خواستگاری که آدم ندیده و نشناخته که بهتره. شوهرش جوان بود، خوشگل و بلند قد. رنگ صورتش مات بود و چشمهایش مست می نمود. راست راه می رفت. زیاد حرف می زد. زیاد می خندید. زیاد می خورد. زیاد می نوشید. اتومبیل داشت. در هر کاری شانس می آورد. در عرض 2 سال اخیر چندین بار صدها هزار تومان منفعت کرده بود. یک تکه زمین را در شمیران 25 تا خریده و 92 تا فروخته بود. شبی نمیشد که با زنش در اتومبیل بیوک به چندین دانسینگ درجه اول که زمان جنگ پر از افسران انگلیسی و امریکایی بود سر نزند. کافی بود که اقدس خانم فقط از لباس زنی خوشش بیاید. چند روز طول نمی کشید که امیرخان عین همان لباس را از مغازه لامودنول و یا از سالن خیاطی مادام ترز می خرید و اگر اتفاقاً اقدس خانم از این لباس خوشش نمی آمد، امیرخان با عصبانیت تمام لباس را با قیچی ریز ریز می کرد و 1000 تومان یا بیشتر روی میز می گذاشت و می گفت برو خودت هر لباسی که دوست داری را بخر. آن وقت اقدس خانم 2-3 ساعت در پنهان گریه می کرد، ولی برای اینکه دعوای تازه‌ای با شوهرش در نگیرد می رفت و عین همان لباس را با کمی تغییر می خرید و یک بار می پوشید و موقتاً همه چیز فراموش می شد. همه اقدس خانم را خوشبخت می دانستند. همه خواهران و دختران خانواده، هم شاگردی های سابقش به حال اقدس خانم رشک می بردند و همه به او اعتراض می کردند که اگر نتوانی یک چنین شوهری را که از هر انگشتش طلا می چکد نگه داری، لگد به بخت خود زده ای. علت اعتراض ها این بود که در این اواخر گاهی امیر را در دانسینگ ها بدون اقدس خانم دیده بودند و اتفاق افتاده بود که در ساعات نصف شب امیر مست از توی کاباره ها و یا خسته از سر میز پوکر به خانه آمده بود. مخصوصاً یک شب که تمام خانواده و برادر اقدس خانم در منزل زن جوان مهمان بودند و قریب 1000 تومان خرج یک مهمانی سر شب شده بود، خیلی به صاحب خانه برخورد که شوهرش اصلاً به خانه نیامد. زیرا اگر همه تصور می کردند که اقدس خانم خوشبخته است
فقط برادرش را که مرد کارکشته و باهوشی بود نمیشد فریب داد. او حدس میزد که زندگانی این دو نفر به آن طلایی که بعضی خیال میکنند نیست. به علاوه دکتر خانواده هم جزو دوستان پابرجای اقدس خانوم بود و او هم مرد چیزفهم و سرد و گرم روزگار چشیده‌ای بود و از مو پیچش مو میدید. او هم یک بار به آقای مدیر کل گفته بود: اقدس خانوم رو مفت و مجانی از دست دادید. و برادر در جواب فقط به این جمله ها اکتفا کرده بود: آقای دکتر، از من کاری ساخته نیست. بچه ها دیگر حرف بزرگترها را نمی شنوند. شایسته تر از امیرخان برایم پیدا می شد. پدر اقدس خانوم آنقدر داشت که می توانست زندگی متوسطی برای خانواده‌اش ترتیب دهد و بچه‌هایش را تربیت کند. وقتی مرد هیچ گونه پسندازی برای خانواده باقی نگذاشت و از همین جهت اداره زندگی اقدس خانوم به عهده برادرش افتاد. دخترک که تا آن روز در مریضخانه زیر دست پزشک خانواده پرستاری می کرد، تصمیم گرفت در همان وزارتخانه‌ای که برادرش مدیر کل بود کار بهتری پیدا کند تا زیر بار منت دیگران نباشد. در همین اداره اقدس خانوم با امیرخان آشنا شد. اداره برای امیرخان وسیله ترقی بود. وسیله‌ای بود که کارهای تجارتی و ملکیش را انجام بدهد. پس از 2-3 ماه امیرخان را به اداره دیگری انتقال دادند. ولی اقدس خانوم متوسل به برادرش شد و طولی نکشید که هر دوی آنها در یک اتاق در کنار 2 میز که روبروی یکدیگر قرار گرفته بود به کار مشغول شدند. اگرچه جناب مدیر کل از این تشبث خواهرش خوشش نمی آمد، ولی او با اینکه جداً در کوچکترین کارهای جوانان دخالت می کرد، آدمی نبود که به روی خودش بیاورد. بعد جنگ شد و معاملات بازار گل کرد و دیگر امیرخان احتیاجی نداشت روزی چند ساعت پشت میز اداره به ابروهای کمانی و چشمهای خمار و زلفای براق و مشکی اقدس خانوم بنگرد و دخترک را گیج و ویج کند. در عوض همین چند ساعت را تنها در خیابانها می گشت و پول در می آورد و بقیهش را در اتومبیل و یا در کافه ها با اقدس خانوم صرف می کرد. پس از چندی اقدس خانوم روزی در ضمن دعوتی که از دوستان اداری خود در خانه کرد، امیرخان را به مادر و خواهران و در نیم ساعت آخر به برادرش هم معرفی کرد و معلوم بود که جناب مدیر کل از این روابط خصوصی و دوستانه خواهرش با این جوان چندان خوشنود نیست. به همین دلیل تمام خانواده و دوستان اقدس خانوم را خوشبخت می دانستند. استثنا به جز خود برادرش، فقط پزشک خانواده بود که امیرخان را اصلاً شایسته نمی دانست با او حرفی بزند. نه فقط برای اینکه پزشک خانواده از خواستگارهای پروپاقرص اقدس خانوم بود، بلکه هم از این جهت که او امیرخان را شایسته مقام و شأن اقدس خانوم نمی دانست. خواهرانش می گفتند وقتی خودش با وجود اطلاع از بیمیلی آقا داداش آنقدر اصرار می ورزد، معلوم می شود که می خواهدش. و این را خواهران لذتی می دانستند که خود از آن محروم شده بودند. اقدس خانوم را خوشبخت می دانستند و می گفتند اقلاً یکی از ما توانست شوهری را که باب تبش بود انتخاب کند. مادر اقدس خانوم تنها کسی بود که در این خانواده می توانست به عوالم روحی دخترش پی ببرد. آنهای دیگر زندگانی را همانطوری که بود می گرفتند
و مثل مار برای پیشرفت خود می توانستند از کلیه ناهمواری های راه استفاده کنند، در صورتی که این زن از آنچه دور و برش بود رنج می برد. او درد کشیده بود و 30 سال زندگانی در یک خانواده سازشکار چاره دیگری جز تسلیم و رضا برایش باقی نگذاشته بود. روشی که اقدس خانم در معاشرت با امیرخان پیش گرفته بود با کلیه سنن این خانواده متباین بود و دیگر داشت به حدی می رسید که جناب آقای مدیر کل نمی توانست تحمل کند. از همین جهت روزی با خانم والده خلوت کرد و چنین گفت: خانم جان، دیگر اقدس دارد شورش را در می آورد. شما باید اقدام کنید. از من که حرف نمی شنود. آخر من در این شهر آبرو و حیثیت دارم. باید تکلیفش را یکسره کند. هر روز و هر شب سوار اتومبیل این پسر شدن خوب نیست. اگر میخواهد زنش بشود دیگر معطل چیست؟ من که حرفی ندارم. مادر اقدنوم پسرش را خوب میشناخت. میدانست که در خودخواهی چیزی از پدرش کم ندارد و با او نمیشود در افتاد. تصدیق هم میکرد که اقدس خانم از وقتی پدرش فوت کرده دیگر از هیچ کسی حرف شنوی ندارد. اما او زن ضعیفی بود و نمیتوانست این مطلب به این دشواری را با دخترش در میان بگذارد. اقدس لجوجتر و سرسخت‌تر از همه اینها بود. پرسید: چه کارش کنم؟ چه کار کنم چیه؟ بخواید و بهش بگید که کار رو یکسره کنه، یا آره یا نه. مادر میدانست که بیش از این دیگر نمی شود با جناب مدیر کل بحث کرد و وقتی اقدس 1-2 ساعت دیرتر از ساعت اداری به خانه آمد، دختر را پیش خودش خواند و به او گفت: اقدس جان، تا حالا کجا بودی؟ با امیرخان با هم بودیم. این امیرخان چه جور آدمیه؟ از کجا میدونم؟ چه بگویم؟ تو الان چندین ماهه که با اون تو یک اداره کار میکنی و گاهی هم میشنوم که با اون به گردش میری. اقدس خانم سکوت کرد و سر به زیر انداخت. چند دقیقه‌ای سکوت طول کشید و مادرش فکر میکرد چگونه آنچه میخواهد بگوید به زبان بیاورد. اقدس، آخر امروز آقا داداش درباره تو با من صحبت میکرد. باز اقدس خانم جوابی نداشت بدهد. میگفت که تو داری آبروی او رو میبری. مگه من چه کار کردم؟ حقم دارد، خوب نیست. اگه میخوای زنش بشی اون که حرفی نداره. آخر خانم جان، من از کجا میدونم؟ من چه میدونم؟ یه کمی به من فرصت بدین. اقدس خانم خیلی چیزها داشت بگوید اما بلد نبود. شرم، دودلی، میراث فشاری که چندین قرن اختیار زنها را رو بوده، اینها مانع بود که حوادث را بفهمد، به ماهیت اشخاص پی ببرد. اما احساسی رگ و پی او را می افروخت که دارد قدم بزرگی در زندگی خودش بر می دارد. به جای اینکه دلش را بریزد بیرون، تمام شب بیخوابی کشید. چندین روز خودش را خورد و تصمیمش را گرفت. 2-3 هفته بعد امیرخان رسما توسط کسانش خواستگاری کرد و جناب آقای مدیر کل باز هم با همین یک جمله اظهار نظر کرد: خودش می‌داند. دکتر رئیس بخش بود. مدتی به عنوان پرستار کار کرده و در قبال تمام محبت‌ها و کمک‌های بی‌غرضانه دکتر سرد و پابرجا مانده بود و اگر پدر اقدس خانم ناگهان فوت نمی‌کرد شاید این وصلت سر می‌گرفت. اقدس خانم مردد بود. خودش نمی‌دانست که می‌شود با مرد 42 ساله زندگی کرد یا نه.
و اگر به او دل نباخته بود، نه از این جهت بود که دکتر هم مانند شوهران دیگر خانواده اقدس خانم علاقه ای ابراز نمی داشت که دل عروس را به دست آورد. نه، دکتر مرد چیز فهمی بود و تا ته و توی چیزی را در نمی آورد دست به کار نمی شد. دکتر می خواست و می کوشید اقدس خانم را راضی کند، زیرا به خوبی می دانست که خانواده عروس، پدر و عمویش از مدتها پیش او را پسندیده بودند. در عین حال اقدس خانم از دکتر بدش نمی آمد. چطور می شد دکتر را با شوهران، خواهران و دوستانش مقایسه کرد؟ مخصوصاً از این جهت که میدید دکتر با چه دقتی رفتار و حرکات او را مطالعه می کند و با چه علاقه‌ای تأثیرات روحی او را می فهمد. این پزشک دانشمند می توانست ساعتها با اقدس خانم صحبت کند و بدون به کار بردن کلمات لوس و مبتذل که معمولاً ما بین عشاق رد و بدل می شود، به این دختر حساس و یکدنده بگوید که چه حس می کند و چه شوری در پشت قیافه آرامش او را می سوزاند. دکتر آن چیزی را می دید که از نظر همه رد می شد. به علاوه دکتر با جرأت بود. روزی صریحاً به اقدس خانم گفت: اقدس خانم، من خوب میدونم که چرا شما به زندگی با من تن در نمی دهید. وقتی اقدس خانم سرش را انداخت پایین، دکتر گفت: علت حتما تفاوت سنی است که ما بین ماست. در این حال باید مطلب مهمی را به شما بگویم. باید بدانید که من این نکته را نه برای خاطر خودم به شما میگویم، بلکه بیشتر چون که علاقه‌مند شما هستم و سعادت شما را میخواهم میگویم. کمی تأمل کرد. از جایش بلند شد. در اتاق مجاور پدر اقدس خانم در حال احتضار بود و ساعتهای آخر عمرش را میگذراند. دکتر پزشک معالج بود و اقدس خانم پرستار. تمام خانواده در ایوان جمع بودند. آنها آهسته حرف می زدند. پزشک از لای در نگاهی به بیمار انداخت و بعد آمد. دری را که رو به ایوان باز می شد بست و آهسته گفت: اگر من جوانتر بودم، خواستگار شما نبودم. نمی توانستم خواستگار شما باشم. این گفته دکتر برای اقدس خانم خیلی تازگی داشت. صورتش را رو به بالا کرد و با چشمان گشاد و شگفت زده به دکتر نگریست و گفت: چرا؟ پزشک منتظر تاثیر گفتار خود بود. نگاهی به اقدس خانم که با چشمهای پر انتظار به او می نگریست انداخت و گفت: آرام باشید، پدرتان در حال احتضار است. چه خوب است که دیگر به هوش نیاید. از ما کاری ساخته نیست. چرا خواستگار شما نبودم؟ اقدس خانم، جوابش آسان نیست. نمیدانم به چه نحو به شما بگویم که شما بفهمید. من خوب میفهمم که شما را نمی شود مانند خواهرانتان شوهر داد. این صحیح است. من این را به شما میگویم که در زندگی چشم و گوشتان باز باشد. همه این حرفا زیادی است و این چیزی که میخواهم بگویم اینها نیست. خیال نکنید که من امروز به فکر زن گرفتن افتادم. خیلی وقت است. شاید 15 سال، بلکه هم بیشتر است. اقدس خانم، میدانید من عقب دختری مثل شما میگشتم. شاید فرصت نداشتم، شاید هم با آنچه میخواستم برخورده باشم، بلکه هم نشناختمش. چرا این حرفا رو به شما میزنم؟
چرا حالا که میدانم شما به من جواب رد داده اید اینها را به شما میگویم؟ خودم نمیدانم. شاید دلم راحت می شود. شاید هم میگویم که شما از تجربیات من در زندگی خودتان استفاده کنید. اقدس خانم، پدرتان دارد از این دنیا می رود. گریه نکنید. شما خودتانم می فهمید. شاید آنهایی که بیرون ایستاده‌اند امید دارند، ولی من و شما امیدی نمی توانیم داشته باشیم. ادامه کتاب در بخش بعد.